دوتایی ببینیم. خیلی خوب. خب بحث امروز ما راجع به متاسفانه دیرم شد، ولی خب تا هر جا رسوندیم امروز رو صحبت میکنیم. حالا انشالله بقیه‌اش میذاریم برای جلسات بعد. بحثی دارم من به طور کلی راجع به الکترومیوگرافی که البته این بحث بیشتر به درد اونایی میخوره که روتیشن EMG رو گذروندن، اگرچه اونایی هم که روتیشن EMG رو نگذروندن. صدا ضبط میشه؟ ضبط میشه صدا؟ صدا رو بعداً به منم بده. یادم رفت حتی موبایل مصدوم ماشین میگرم. بر صورت این بحث بیشتر به درد اونایی میخوره که روتیشن EMG رو گذروندن، اگرچه اونایی هم که نگذروندن بالاخره همینقدر که اصطلاحات رو بشنون و ببینن مطمئناً به دردشون میخوره و بعداً این مسئله چون یه مسئله کلینیکی و کاربردی هست تو بخش EMG خیلی بهشون کمک میکنه. ما ببینیم EMG به اصطلاح چه موقع انجام. میدونید EMG MCV به طور کلی از دو قسمت تشکیل شده، علیرغم این که ما میگیم EMG MCV، اما در واقع اول MCV همیشه انجام میشه و بعدش EMG. و بین EMG و MCV قطعاً EMG چالش برانگیزتر از MCV هست. اونایی که باز بخش EMG رو گذروندن این حرف منو بهتر متوجه میشن که چرا میگم چالش برانگیزتره، چون یه سری نکاتی داره EMG که به اصطلاح نیاز به تجربه بیشتری داره نسبت به MCV. اگرچه MCV هم بر صورت یه پروسیجریه که نیاز به تجربه داره، اما خب بر صورت MCV رو همه میتونن به راحتی انجام بدن. یعنی شما با نگاه کردن به شکلای کتاب و اون چیزایی که تو کتاب هست به راحتی میتونید MCV رو خودتون حتی بدون اینکه کسی بالا سرتون باشه انجام بدید. اما EMG نه، EMG حتما نیاز به آموزش داره، حتما نیاز به تجربه داره. متوجه این؟ به قول یکی از اساتید بزرگ EMG همیشه میگه EMG MCV فردی ارزش نگاه کردن داره که حداقل 1000 بیمار دیده باشه. یعنی بعد از اینکه 1000 بیمار دیدید میشه روی EMG MCV شما حساب کرد. بر صورت اما ببینیم چرا EMG میگیم چالش برانگیزتر از MCV. گفتم MCV بر صورت یه تعداد اعصابی هستن توی بدن که شما توی کتاب شکلشون هست، اینکه کجا الکترود رو نصب کنید، چجوری تحریک بکنید، کجاها رو تحریک بکنید، اینا رو به راحتی میشه با شکل انجام داد. ولی توی EMG به این شکل نیست. خود انتخاب حتی اینکه کدوم عضلات رو در این بیماری که الان شما باش مواجه هستین کلی مطلبه که چه عضلاتی رو ما انتخاب کنیم برای بررسی، چون در هر صورت EMG یه پروسیجریه که بعد از MCV انجام میشه و در واقع معاینه قبلی شما و اطلاعاتی که از طریق MCV به دست آوردین به شما میگه که کدوم عضلات حالا باید انتخاب کرد. ولی از نظر بررسی خب ما تمام عضلات رو میتونیم تو بدن بررسی کنیم. هر عضله‌ای که شما فکرشو بکنید میشه از طریق EMG MCV بررسی کرد، اما هیچ وقت هیچ بیماری حتی اون بیمارایی هم که خیلی تحملشون بالاست به شما اجازه نمیدن که هر جا رو دلتون خواست سوزن بزنید. متوجه این؟ شما همیشه انتخابتون محدوده توی بیمار، یعنی چند تا عضله رو بیشتر نمیتونید بررسی کنید و بایستی سعی کنید بر اساس اون اطلاعاتی رو که از بیمار به دست آوردید اون عضلاتی رو در واقع کلیدی رو انتخاب کنید. بر صورت EMG MCV اینجا میگه نیاز به دانش. من چون این مطالبی رو که در آوردم اینجا دارم برای شما میگم اغلب از روی همین رفرانس خودتونه، یعنی کتاب شاپیرو، ولی خب از کتابای دیگه هم کمک گرفتم و توی بحثم اول سعی میکنم یک کمی راجع به کلیات EMG صحبت کنیم، بعد یواش یواش وارد جزئیات و به اصطلاح مسائل کلینیکی بشیم. بر صورت میگه EMG MCV نیاز به یک دانش آناتومی و فیزیولوژی خیلی بالایی داره. آره واقعا همین جوره. شما دیگه اونایی که کار کردن متوجه شدن EMG MCV باید هر عضله‌ای رو که شما میخواید
در واقع EMG مثلا نیدل بزنید، بایستی حتما بدونید فانکشنش چیه، چیکار میکنه، چجوری میشه این عضله رو اکتیوش کرد، اکتیویشن عضله به چه شکله. متوجه این؟ یعنی آناتومی عضله رو دقیق بدونید عضله کجا قرار گرفته، کجا رو باید نیدل بزنیم، کجای عضله رو بزنیم، عضله چجوری میشه اکتیوش کرد. متوجه این؟ مینیمال اکتیویشن، ماکسیمال اکتیویشن عضله به چه شکله. عصب دهی از عضله به چه شکله، چه عصبی به این عضله عصب دهی میکنه، چه ریشه هایی به این عضله عصب دهی میکنن. متوجه این؟ اینا چیزایی ضروریه که آدم بایستی بدونه قبل از اینکه بخواد هر کاری انجام بده، هر به اصطلاح دست بزنه به EMG NCV، باید این چیزا رو از قبل بلد باشه. بنابراین نیاز به دانش آناتومی و فیزیولوژی زیاد. یه چیز دیگه ای رو که بایستی حتما بلد باشین و این قطعا نیاز به تجربه داره، دانش فونولوژی یا صداشناسی عضله است، که اینا حالا باز اونایی که کار کردن بهتر متوجه میشن که من چی میگم، چون واقعا صدای عضلات خیلی مهمه که حالا میگیم وارد جزئیات که میشیم، به خصوص حالا تو بحث اسپونتینیوس اکتیویتی بهتون میگم که مثلا این صدا چقدر به شما کمک میکنه. ما خیلی از موارد بدون این که حتی شکل عضله رو من ببینم، حتی نیازی نیست حتی نگاه به مانیتور، به صفحه مانیتور بکنم، حتی با شنیدن صدای عضله من میفهمم این عضله نوروژن هست یا نیست، یا با صدا شنیدن صدای عضله میتونم متوجه بشم این اسپونتینیوس اکتیویتی از چه نوعیه. یعنی صدا خیلی مهمه که گفتم اینم نیاز به در واقع دانش داره، نیاز به تجربه داره، دانش که نه، نیاز به تجربه داره. و اما مسئله دیگه ای که هست اینجا میگه که برای هر مطالعه‌ای در بیمار شما نیاز به اصطلاح یک بالانسی دارید از عضلاتی که انتخاب میکنید. یعنی در واقع میخواد بگه که بایستی بعد از اینکه NCV تون رو گرفتین، بعد از اینکه معاینه فیزیکی تون رو کردین، بایستی عضلات رو سعی کنید یه تعدادی از عضلات رو انتخاب بکنید. اینجوری نیست که فکر کنید بیمار به شما اجازه بده هر عضله دلتون میخواد وایسید یک ساعت هی سوزن بزنید، این ورش هی سوزن بزنید، اون ورش هی سوزن. برصد یک پروسیجر دردناکه برای بیمار و بیمار بایستی سعی کرد با حداقل، من همیشه اینو میگم این جمله رو، با حداقل عضلات، حداقل نیدلی که میزنید، حد اکثر اطلاعات رو آدم به دست بیاره. و این عضلات رو گفته چجوری انتخاب میکنیم؟ گفته بر اساس بیمار، بر اساس اینکه یافته‌های بالینیتون چی بوده و بعد از NCV به چی فکر کردین، اون عضلاتی رو که لازمه حداقل اون عضلات رو انتخاب میکنید برای بررسی. چرا که میگه واکنش بیماران به پروسیجر EMG بسیار بسیار متفاوته و بعضی از بیماران مثل بچه ها، میدونید بچه ها توشون انجام EMG که اصلا تقریبا غیر ممکن، یعنی به شما فقط اجازه میده یک یا حد اکثر دو عضله رو سوزن بزنید، دیگه عضله سومی وجود نداره. تو بررسی‌های ما هم همیشه میبینید ما حد اکثر یک یا دو تا، حالا به ندرت ممکنه سومی رو هم دیگه خیلی مجبور بشیم با اون وضعی که میبینید EMG بچه رو انجام میدیم سومین عضله رو هم امتحان کنیم. برصد تو بچه‌ها به خصوص این پروسیجر اصلا غیر قابل باور براشون و اصلا قابل تحمل نیست، اجازه به شما نمیدن. بنابراین بایستی آدم سعی کنه اون عضلات اصلی رو که نیاز هست و سعی کنه با حداقل عضلات، اینجا گفته حد اکثر یک یا دو عضله، البته این جمله توی افراد توی بچه‌هاست، ولی توی افراد بالغ که قطعا بیشتر از یکی دو تا عضله ما میزنیم، ولی تو بچه‌ها میگه حد اکثر یک یا دو تا عضله. بعد تصمیمتون بگیرین از قبل کدوم عضلات رو میخواین انتخاب کنین. و اما انتخاب عضلات میگه بر چه مبنایی باشه. این بحثش باز جالب بود، برای همین من اینا رو آوردم. اون چیزایی رو که فکر میکردم به دردتون میخوره حداقل از نظر عملی، چون همش که تئوریک نیست، باید عملی باشه، عملی باشه که چیز به اصطلاح بعداً به درد کارتون هم بخوره. گفته چه عضلات رو چجوری انتخاب بکنیم، یعنی چجور تصمیم بگیریم چه عضلاتی رو نیدل بزنیم. گفته یکیش از این ویژگی‌ها استفاده کنید، یکیش بر مبنای تشخیص افتراقی مشخص، یعنی
بر مبنای معاینه‌ای که ما میکنیم، بر مبنای اینکه به چیز خاصی که فکر میکنیم، مثلا فرض کن شما تو معاینه حدس میزنی مریض یک C7 رادیکولوپاتی داره، یه رادیکولوپاتی ریشه C7 داره، خب خود به خود میری سراغ اون عضلات که میدونی عمدتاً از ریشه C7 میگیرن. یا مثلا فکر میکنی مریض مبتلا به میوپاتیه، خود به خود میری سراغ اون عضلاتی رو که میدونی ویکنس دارن، متوجه این سراغ اون عضلات خاصی رو که تو معاینه متوجه شدی این عضلات ویکنس داره. یا حالا نوروپاتی باز میری سراغ اون بر اساس اینکه حالا پلی نوروپاتی باشه آدم عضلات دیستال رو بررسی میکنه، اگر مونونوروپاتی باشه بر اساس اینکه اون عصب کدوم عضلات رو عصب دهی میکنه شما انتخاب میکنید. بر صورت یکی انتخاب عضله بر مبنای تشخیص افتراقی و بر مبنای ظن بالینی شماست، شما به چی فکر میکنید بر اساس اون عضلات رو انتخاب میکنید. دومین فاکتوری که در انتخاب عضله نقش مهمی داره میگه ساده بودن معاینه و بررسی اون عضله است. عضله قابل دسترسی باید باشه. معمولا عضلات عمقی خیلی به سختی میشه گیرشون آورد. مثلا یه عضله مثل تیبیالیس پوستریور تو پا که تو اون عمق قرار گرفته خیلی باید سعی کنید و نیاز به تجربه زیادی داره تا پیداش بکنید، اگرچه عضله استراتژیک و مهمی. بر صورت تو انتخاب EMG باز عضلاتی رو آدم بهتر انتخاب کنی که راحت تر باشن، قابل دسترس تر باشن. سومین فاکتوری که اینجا مثال زده خودش به تیبیالیس آنتریور و گاسترکنیمیوس که میگه تیبیالیس آنتریور خیلی راحت تر. حالا نمیدونم، من خودم سر در نیاوردم که این نویسنده یا آقای پرستون یا خانم شاپیرو چه نسبتی بین تیبیالیس آنتریور و گاسترکنیمیوس دیدن که حالا میگه تیبیالیس آنتریور راحت تر از معاینش از گاسترکنیمیوس، در صورتی این دوتا اصلا ربطی به هم نداره. حکایت همون ضرب المثل لوری است که حالا گاهی اوقات ما استفادهش میکنیم. اصلا ربطی به هم نداره. آخه تیبیالیس آنتریور چه ربطی به مدیال گاسترکنیمیوس داره؟ درسته ریشه L5شون، البته L5 نه، چون بیشتر گاسترکنیمیوس هم اسوانه. حالا به هر صورت ایشون اینجوری مثال زده. سومین فاکتوری رو که در انتخاب عضله میگه مسئله مهمیه، مسئله وجود درد. من همیشه اینو تو اتاق EMG میگم سعی کنید همیشه EMG NCV تون رو از عضلاتی شروع کنید که میدونید درد کمتری دارن. این خیلی مهمه، نکته خیلی مهمیه که آدم از عضله‌ای شروع کنه. این اولین نیدلتون هیچ وقت تو عضله‌ای نزنید که دردناکه، چون بعضی از عضلات خودتون به تجربه متوجه میشید که این عضلات دردناکه. مثل اینجا این عضله که مثال زده ابدکتور پولیسیس بریویس که ممکنه خیلی ما ازش استفاده کنیم تو نیدل EMG. متوجه این عضله رو آدم باید بذاره دیگه آخرین عضله‌ای باشه که میزنه، چون اگر اولین عضله باشه اینا اولین عضله، حتی تو بیمارانی که بردبارن، بیمارانی که خیلی به قول معروف همکارم هستن، همکاری میکنن با شما، این اولین عضله خیلی مهمه. اگه درد داشت دیگه به شما اجازه نمیده بقیه عضلات رو بزنید، حتی اگه درد نداشته باشه. با اینکه درد نداره اما هی به خودش میپیچه، هی آخ اوخ. متوجه این؟ پس بنابراین سعی کنید همیشه از عضلاتی شروع کنید که درد کمتری داشته باشن. خیلی مهمه، خیلی باعث جلب همکاری بیمار میشه و متوجه میشه که نه مثلا خیلی چیز مهمی نیست، میشه تحملش کرد. این نکته‌ایه که باز از نظر عملی واقعا من خودم خیلی بهش اعتقاد دارم که آدم بهتره از عضله. میگه اگر و در نهایت میگه اگر فکر میکنید که بیماری نیست که در طی EMG NCV با شما همکاری بکنه یا تحمل بکنه، بهتر مهمترین عضلات رو انتخاب کنید. یعنی اولین انتخاباتون اون مهمترین، چون از بعضی بیمارا هست که اصلا از همون اولش مشخص این مریضی نیست که همکاری بکنه تو نیدل EMG. بنابراین میگه بهتره تو این بیماران از همون اول عضلاتی رو که میدونید استراتژیک ترن تو این بیمار و لازم اونا حتما بررسی بشن، سعی کنید اول اون عضلات رو بررسی بکنید. واسه اینا نکات عملیه توی EMG NCV که
لازم حتما مد نظر باشه برای انجام یک. و اما EMG-NCV همطور که میدونید توسط نیدل انجام میشه، سوزن‌های مخصوصی که ما برای EMG-NCV استفاده میکنیم. به طور کلی در تمام دنیا ما 3 نوع نیدل داریم برای EMG-NCV. یکی نیدل‌هایی هست که ما اصطلاحاً بهشون میگیم نیدل‌های کانسنتریک، که این نیدل‌ها چون میدونید در الکتروفیزیولوژی ما همیشه برای در واقع ثبت الکتریسیته هر چیزی، چون تو EEG همینه، تو EMG همینه، تو EKG همینه، تو هر چیزی که شما با الکتریسیته و ثبت پتانسیل های عمل سر کار دارید، همیشه این مسئله، این قانون کلی است که شما یه نقطه اکتیو باید داشته باشید یا یک الکترود اکتیو داشته باشید و یه الکترود چی؟ رفرانس. یعنی اختلاف پتانسیل همیشه 2 تا نقطه رو ما نسبت به هم اندازه میگیریم توی الکتروفیزیولوژی. فرق میکنه حالا میخواد EKG باشه، EMG باشه، NCV باشه، هر چی میخواد باشه. در صورت این نیدل‌های هم که ما داریم قطعا از 2 قسمت تشکیل شدن، یعنی عین همون الکترودهای سطحی که ما برای NCV ازشون استفاده میکنیم، فقط فرقش اینه که اون به شکل سطحی این اختلاف پتانسیل رو اندازه میگیره، الکترودهای NCV. EMG میره تو عضله و این اختلاف پتانسیل رو اندازه گیری میکنه. بنابراین نیدل هایی که برای EMG ما استفاده میکنیم باز از 2 قسمت تشکیل شدن، یه اکتیو، یک قسمت اکتیو و یک قسمت چی؟ رفرانس. که در مورد مثلا نیدل کانسنتریک این به اصطلاح چیزای این الکترودهای اکتیو و رفرانس هر دو در یک قسمت قرار گرفتن. یعنی به این شکل که این اگر نگاه بکنید این شکلو چیز من دیده میشه اینجا، حتی چیز پوینتر داری؟ پوینتر هم نداره. چجوریه این واقعا؟ چرا اینجوریه؟ اصلا این انگار با این فرق میکنه، فقط شکل اونجا هست. بعد یه بار بشینیم یه نگاهی بکنیم ببینیم این چجوریه، بالاخره این کشفش کنیم. که به صورت این شکل وسط رو اگه نگاه بکنید میبینید این یه نیدل تیپیک در واقع سر سوزن نیدل کانسنتریکه که همونطور که نگاه میکنید این قسمت های G1 و G2، G1 در واقع نقطه الکترود اکتیو، G2 الکترود چیه؟ رفرانس. اینا هر دو در شفت نیدل قرار گرفتن و یک لایه تفلون این دوتا رو از همدیگه جدا میکنه. یعنی بین این دوتا یه لایه تفلون، یه لایه پلاستیکی گذاشتن که فقط این دوتا به هم اتصال نکنن، چون نباید به هم متصل باشن. اگه به هم متصل باشن که نمیتونن اختلاف پتانسیل یه نقطه رو اندازه گیری بکنن. و همونطور که میبینید سر سوزن به شکل تخت، یه لبه تخت داره نیدل کانسنتریک و این در واقع همون نیدلیه که ما الان در حال حاضر توی EMG-NCV تو اتاق EMG-NCV استفاده میکنیم، نیدلای کانسنتریک بشه. یه نوع نیدلی که قبلا خیلی بیشتر استفاده میشد، البته هنوزم که هنوز بعضی جاها استفادهش میکنن، اینجوری نیست که، ولی بیشترین نیدلی که الان استفاده میشه نیدل کانسنتریک، نیدل مونوپولاره. که اون نیدل ها تو اون شکل اونوری اگه نگاه بکنید، نیدل مونوپولار فرقش با نیدل کانسنتریک باز به شکل شماتیک نشون داده و اون هم اینه که تو نیدل مونوپولار شما نقطه اکتیو و رفرانستون از هم جدا. بنابراین هر بار که میخوای نیدل رو بزنید توی عضله بایستی نقطه رفرانست هم باش جابجا بکنید. معمولا نقطه رفرانس به شکل یک چسبه که ما اون چسب رو هم میچسبونیم رو خود عضله و بعد نیدل فرو میکنیم تو عضله. این نیدل مونوپولار الان خیلی کمتر استفاده میشه، اگرچه هنوز بعضی جاها ممکنه ازش استفاده بکنن. بر صورت چون سر سوزن نیدل مونوپولار با نیدل کانسنتریک کاملا متفاوته، سر تیزتری داره، راحتتر میره تو عضله، درد کمتری داره. به خاطر همین این مزایایی بوده که قبلا به خاطر این مسائل ازش استفاده میکردن. سومین نوع نیدلیه که ما برای سینگل فایبر استفاده میکنیم که حالا خب اون نیدل‌ها کاملا متفاوتن با اینا و مبنای بحث ما هم نیستن، کاری به کارشون نداره. این در واقع باز شکل شماتیک نمای ثبت یک موتور یونیت توسط یک نیدل کانسنتریک. میدونید گفتم نیدل کانسنتریک یه لبه تخت داره
اون جایی رو که میبینه به شکل یک در واقع چیه؟ یک نیم دایره است. اون قسمت صورتی رنگ رو اگه نگاه بکنید اون در واقع قسمتیه که توسط نیدل کانسنتریک دیده میشه تو عضله. این فضایی رو که نشون داده به طور کلی این در واقع یک موتور یونیته، یعنی تمام فیبرهای عضلانی که از یک عصب عصب دهی میشن و این نیدل کانسنتریک رو توی این فضا و اون مقداری رو که داره ثبت میکنه، یعنی اون تعداد فیبرهایی رو که داره میبینه به شما به شکل خیلی شماتیک نشون داده. بعد همونطور که نگاه میکنید میبینید نقاط اکتیو و رفرانس هر دو میان توی نیدل. اکتیو اون چیز نیدل اون در واقع چیز وسطیه و رفرانس هم اون چیزی که دورش قرار گرفته و گراند هم که گراند EMG. بعد این پتانسیل عملی هم که اینجا میبینید MUAP که اینجا ثبت شده روی مانیتور، در واقع این یک MUAP که توسط نیدل کانسنتریک ثبت شده و اینجا به شکل شماتیک یک نیدل مونوپولار نشون داده شده که اینجا اگه نگاه بکنید تفاوتی که میبینید یکی در رابطه با نقطه رفرانس که اینجا نقطه رفرانس توی عضله نیست، بیرون از عضله است، یعنی بیرون از موتور یونیته. یک دوم اون فضایی رو که نیدل مونوپولار میبینه به شکل یک دایره است، یعنی در واقع بگیم به شکل یک اینجا میگه به شکل یک سفیر، یعنی همیسفره، یک نیمکره است کامله، یه نیمکره کامله دیگه، مثل اون نیست به شکل نیمکره، یک کره کامله، شکل یک کره کامل. بنابراین فضایی رو که میبینه یک نیدل مونوپولار بزرگتر از فضایی که یک نیدل کانسنتریک میبینه. این تفاوت عمده شونه و چون فضایی رو که میبینه بزرگتره بنابراین MUAP رو که توسط مونوپولار ما ثبت میکنیم چیه؟ دامنش بلندتر از نیدل کانسنتریک. یک دامنه MUAP که توسط نیدل مونوپولار ثبت میشه بلندتره بخاطر که فضای بیشتری رو میبینه، تعداد فیبرهای بیشتری رو میبینه. و دوم اون سپایک رایز تایم، یعنی در واقع اون شیبی رو که MUAP داره به دلیل اینکه فضای بزرگتری رو میبینه اون شیب MUAPش نسبت به شیب MUAP در نیدل کانسنتریک چیه؟ کندتره، شیبش کمتره. صدای MUAP ها خود به خود به دلیل این شیب کمترش چیان؟ بمترن. متوجه این؟ اینا تفاوت هاییه که در واقع این دوتا نیدل رو از هم جدا میکنه. ولی به هر صورت با توجه به تمام این مسائل میگم نیدل مونوپولار تنها و تنها فاکتور مثبتی که داشت این بود که کمتر دردناک بود. البته این مال زمانی بود که نیدلا ریوزیبل بودن، مرتبا استفاده می شدن. یه زمانی ما نیدلا را 20 تا مریض 30 تا مریض می زدیم، اینجوری نبود که هر مریضی یه نیدل یه بار مصرف داشته باشه. ما این نیدلا رو می ذاشتیم تو سایدکس و دوباره ازش استفاده می کردیم. متوجه این؟ اون موقعی که نیدلا چندین بار مصرف بودن، نیدلای مونوپولار این ارجحیت رو داشتن که چون تیزتر بودن درد کمتری بیمار داشت و راحت‌تر تحمل میکرد. ولی الان چون نیدلا دیگه یک بار مصرف شدن دیگه همه تقریبا از نیدل کانسنتریک استفاده میکنن. تمام EMG ها توسط نیدل کانسنتریک هست. البته تو نیدل مونوپولار الان تنها جایی که استفاده میشه برای تزریق چیه؟ باتوکس یا دیسپورت، برای تزریق باتوکس یا دیسپورت با گاید EMG هنوز که هنوزه، البته هنوز که نه، از اول بوده الان هم هست، از نیدلای مونوپولار ما استفاده میکنیم برای تزریق دیسپورت. مسئله بعدی راجع به چگونگی انجام EMG، یعنی EMG رو چجوری انجام بدیم، یعنی موقعی که شما نیدل وارد عضله میکنید به چه چیزایی توجه باید کرد. اولا تکنیکش به این شکله که همونطور که تو این شکل نگاه میکنید میگه برای نیدل EMG سعی کنید وقتی یه سوزن وارد عضله میکنید حداقل این سوزن رو در چند جهت، که اینجا در 4 جهت به شکل یک هرم، میگه همیشه یه هرم رو تو ذهنتون تصور کنید و بعد نیدل رو در 4 جهت مختلف حرکت بدید.
و در هر جهت وقتی که حرکت میدید در 3 لول میبینید لولاش رو با حرف اس نشون داده. البته اینجا شاید شما درست نبینید ولی هر لولی رو با حرف اس، یعنی از بالا که شروع میکنید 3 بار این سوزن میره فرو. متوجهین؟ در هر سطحی که شما فرو میکنید 3 بار در 3 نقطه. متوجهین؟ که میشه کلا اگه حساب کنید 4 تا 12 نقطه عضله رو شما در هر بار نیدل فرو کردن میتونید در واقع بررسی بکنید. و اما مراحل EMG چجوریه؟ به طور کلی یک EMG، یک مطالعه EMG NCV از 5 مرحله تشکیل شده که این مراحل عبارتند از، اینجا نوشتیم، 1 muscle at rest، عضله موقعی که در حالت استراحت، بیمار کاملا شل میکنه خودشو و توی این مرحله در واقع مرحله‌ایه که یکی از مهمترین مراحل EMG که ما در واقع دنبال چی میگردیم؟ spontaneous activity، چیزی که من امروز میخواستم راجبش صحبت کنم. حالا امیدواریم برسیم راجبش صحبت کنیم، کاملش کنیم حداقل اون مواردی رو که میخوایم. دوم insertional activity، سوم مینیمال ماسل کانترکشن. ما همه اینا رو یکی یکی باید بررسی کنیم ببینیم شامل چه قسمتیه، چجوریه. چهارم ماکسیمال ماسل کانترکشن، حد اکثر انقباض عضله. و بالاخره پنجم اینفورمیشن سینتزیس اند اکسپرشن، یعنی بعد از اینکه تمام این مراحل رو انجام دادیم موقع بعد بیایم جمع‌بندی بکنیم که چی دیدیم تو این EMG NCV که انجام شد، چی دیدیم. در واقع همون جدولی که برای EMG NCV درست میکنیم در نهایت. خب یواش یواش وارد مسائل کلینیکی تر میشیم که اون قسمت اولی یعنی ماسل ات رست. موقعی که عضله گفتیم این اولین مرحله یک مطالعه EMG، بررسی عضله در حالت استراحت، که گفتیم تو این مرحله عمدتاً ما دنبال اسپونتینیوس اکتیویتی میگردیم. به طور کلی میگه دیدن اسپونتینیوس اکتیویتی یکی از مهمترین قسمت‌های بررسی EMG NCV و وجود اسپونتینیوس اکتیویتی ابنورمال میتونه اطلاعات بسیار بسیار مفیدی برای شما، بعضی وقتا اطلاعات بسیار بسیار مفیدی به شما بده. چرا؟ به دلیل اینکه به دلایل مختلف میگه وجود اسپونتینیوس اکتیویتی یعنی دیستریبیوشنش، توزیع این اسپونتینیوس اکتیویتی میتونه برای شما مشخص بکنه بعضی وقتا محل ضایعه رو. مثلا موقعی که شما دارین دنبال یک رادیکولوپاتی میگردین، بر اساس اینکه این اسپونتینیوس اکتیویتی رو تو کدوم عضلات دیدین میتونین بر اساس اون بگین کدوم ریشه درگیره مثلا، یا بسیار بسیار موارد دیگه. حالا این یک مسئله خیلی خیلی ساده شه. این اسپونتینیوس اکتیویتی تو بعضی موارد خیلی خیلی به ما کمک کننده است برای نشون دادن چی؟ دیستریبیوشن یا در واقع مشخص کردن محل ضایعه. دوم میگه اسپونتینیوس اکتیویتی نوعش حتی میتونه به شما کمک بکنه تو بعضی از موارد که تشخیص افتراقیتون محدود بشه، که اینجا خودش مثال میوتونی رو زده. یعنی وقتی ما میوتونی توی عضله ببینیم خود به خود بحث تشخیص افتراقی مشکل بیمار خیلی محدودتر میشه. سوم میگه میزان اسپونتینیوس اکتیویتی میتونه برای شما شدت ضایعه رو بعضی وقتا مشخص بکنه. شدت ضایعه رو برای شما مشخص کنه. یه بحثی که همیشه هست این که میگن شدت ضایعه با میزان اسپونتینیوس اکتیویتی، البته من بحث در واقع ضایعات عصب یا ریشه رو میگن تو ضایعات عصب شدت اسپونتینیوس اکتیویتی با شدت آسیب کورلیشن نداره. ولی این جمله همیشگی نیستا، این جمله همیشگی نیست. چون دیدم تو فضای مجازی توی تلگرام و این انجمن که نه ببخشید این گروه نوروماسکولار دیدم گاهی اوقات این بحث میشه. حالا برصورت من گاهی اوقات نگاه میکنم ببینم چی میگن. گاهی اوقات این بحث میشه که نه این مثلا فلان رفرانس گفته که شدت اسپونتینیوس اکتیویتی مثلا با ضایعه عصب همخوانی نداره، در صورتی که این حرف همیشه درست نیست، بعضی وقتا دقیقاً همخوانی داره.
بسته به این، درسته قبوله، ببین شما وقتی که یه عصب آسیب میبینه بسته به اینه که نیدلتون کجای عضله بره، چون میدونید به هر صورت هر عصبی به شکل یک دسته است، فسیکله، بسته به اینه که کدوم فسیکل ها آسیب دیدن توی این زایعه، حالا چه تروما میخواد باشه به شکل تصادف، چه مثلا یه جسم نوکتیز خورده باشه به عصب رو آسیب رسونده باشه، بر صورت بر اساس اینکه کدوم فسیکل ها آسیب دیدن شما موقعی که نیدل میزنید بر اساس اینکه تو کدوم فسیکل های عضله میرید و کدوم فسیکل های عصب رو دارین بررسی میکنین ممکنه شدت اسپانتینیوس اکتیویتی اون چی باشه، فرق بکنه. متوجهین؟ ولی در مواردی که عصب به طور کامل آسیب میبینه، یعنی مثلا عصب مدین رو فرض کنید کامل قطع بکنید، شما اگر نیدل بزنید تو عضله ابدکتور پولیسیس بریویس، نمایی که درش میبینید به شکل چیه؟ یک فول اسپانتینیوس اکتیویتی میبینید که کاملا صفحه رو چیکار میکنه؟ پر میکنه، یعنی به شکل یک پترن اینترفرانس در میاد. برای خود من پیش اومده گاهی اوقات فکر کردم واقعا مریض داره زور میزنه، ولی بعد که دقت کردم دیدم مریض اصلا دستش حرکت نمیده، ولی ببینید به اصطلاح مانیتور کاملا پر میشه از اسپانتینیوس اکتیویتی. پس بنابراین اینجا کورلیشن داره، متوجهین؟ پس بنابراین بسته به اینی که شدت آسیب چی باشه، شما کجای عضله رو دارین بررسی میکنین، متوجهین؟ میتونه بعضی وقتا کورلیشن داشته باشه، اما خب بعضی وقتا هم کورلیشن نداره واقعا روی شدت آسیب. اینجا البته این چیزی که جناب پرستون میگه درجه اسپانتینیوس اکتیویتی با شدت آسیب کورلیشن داره، ولی من خودم با این مخالفم، همیشه اینجوری نیست، بعضی وقتا کورلیشن داره بعضی وقتا نداره. مسئله بعدی میگه تایم کورس زایعه است. میگه شما موقعی که اسپانتینیوس اکتیویتی میبینید بعد زایعه حداقل 2-3 هفته، مثلا اگر فیبریلیشن یا پوزیتیو شارپ ببینید، این دیگه زایعه‌ای که حداقل 2 تا 3 هفته ازش گذشته، بنابراین میتونه به شما کمک بکنه که بگه به شما زایعه یه مقداری ازش گذشته. اسپانتینیوس اکتیو زایعه حادی نیست، گاهی اوقات تو مسائل قانونی این مسئله میتونه به شما کمک بکنه. یا حتی اندازه اسپانتینیوس اکتیویتی، همونطور که میدونید اندازه مثلا فیبریلیشن موقعی که زایعه خیلی خیلی مزمن میشه، بعد از 6 ماه اندازه فیبریلیشن ها چی میشن؟ کوچیکتر میشن. اسپانتینیوس اکتیویتی ها دامنشون کمتر میشه. باز این مسئله گاهی اوقات تو مسائل قانونی میتونه به شما کمک بکنه که این یه زایعه مزمنه نه زایعه حاد. و اما اسپانتینیوس اکتیویتی ها به طور کلی به 2 نوع تقسیم میشن. یه انواعشون نورمال هم به طور طبیعی دیده میشن که اینا عبارتند از، میدونید، یکی end plate noise و یکی چی؟ end plate spike. end plate noise رو بهش miniature end plate potential هم میگیم با علامت اختصاری MEEP. و abnormal spontaneous activity ها شامل fibrillation، positive sharp wave، fasciculation، myotonia، CRD هم complex repetitive discharge، myokimi، cramp، multiplet و نورومایوتونیا میشن. و این شکل کتاب رو همیشه در نظر داشته باشید و همیشه نگاش بکنید. این شکل خیلی شکل خوبیه که دقیقاً به شما نوشته که مثلا فرض کنید end plate noise، این شکل، این قسمت پایین رو که نگاه بکنید ببینید end plate noise محل وجودش یا محل ایجادش در واقع در نوروماسکولار جانکشن، درست تو محل اتصال عصب به عضله. یعنی وقتی نیدل میره اون قسمت شما این end plate noise رو میتونید ببینید. و چیزایی مثل فیبریلیشن، پوزیتیو شارپ ویو و میوتونی همونطور که ملاحظه میکنید تو شکل، اینا منشأشون از خود فیبر عضلانیه، یعنی در واقع یک ماسل فایبر اکشن پتانسیال هستن. و مالتیپلت در واقع وجود کنترکشن در چند فیبر عضله است، مالتیپلت. و کامپلکس ریپتیتیو دیسچارج هم همونطور که میدونید باز در واقع انقباض در چندین فیبر عضلانیه که به شکل دوره‌ای همینطور تکرار میشه.
و منشأ مواردی مثل end-plate spike، اینجا نوشته end-plate spike، در واقع از انتهای عصب، از انتهای آکسون منشأ میگیره، نه از نوروماسکولار جانکشن، از انتهای خود عصب. و موارد دیگه مثل فاسیکولیشن، میوکیمی، تتانی، کرامپ، نورومایتونیا، اینا مواردی هستن که از خود آکسون یا نورون، سلبادی نورون در واقع منشأ میگیرن. و اما در رابطه با آنالیز واحدهای حرکتی، آنالیز اسپانتینیوس اکتیویتی، در رابطه با اسپانتینیوس اکتیویتی همونطور که در واقع شما توی اتاق EMG دیدین، آنالیز این اسپانتینیوس اکتیویتی ها یک در واقع یک بگیم یک چیزیه که مربوط به تجربه شماست. میگم خیلی از موارد حتی با شنیدن صدای یک اسپانتینیوس اکتیویتی، مثلا صدای میوتونی رو تا یک بار که بشنوید براتون یک تجربه است و از اون به بعد هر موقع این صدا رو میشنوید یه دفعه توجهتون جلب میشه. یا همینطور کامپلکس ریپیتیتیو دیسچارج، صداش رو که میشنوید جلب میشه، متوجه این؟ یا مثلا فیبریلیشن، صداش البته در رابطه با فیبریلیشن و پوزیتیو شارپ ویو یه خورده ضعیفی، حتی اونایی که خیلی هم اومدن EMG NCV نمیدونم چرا، ولی تو تشخیص اینا یه مقدار بعضی وقتا ضعیف عمل میکنه. ولی به هر صورت شناخت اسپانتینیوس اکتیویتی ها خیلی وابسته به تجربه است که هم شکل رو آدم بشناسه، به چشمش آشنا باشه، و هم صداش، به خصوص صداش خیلی مهمه، صداش به گوشش آشنا باشه. تا صداش رو شنید فوری، حتی بعضی وقتا بدون اینکه شکل رو ببینه، متوجه میشه که این اسپانتینیوس اکتیویتی از چه نوعیه. ولی تو کتاب شما، تو کتاب رفرانستون، برای اینکه این تجربه رو کسب کنید یه روشی رو پیشنهاد میکنه. یعنی در واقع میگه از 3 ویژگی این چیزایی رو که میبینید استفاده بکنید برای افتراق اسپانتینیوس اکتیویتی ها از هم، تا یواش یواش به مرور این تجربهتون بیشتر بشه و بتونید راحت حتی با استفاده از صدا و نگاه کردن بلافاصله متوجه بشید اسپانتینیوس اکتیویتی مریض از چه نوعی. و اما از چه ویژگی هایی گفته استفاده کنیم؟ یک، گفته از مورفولوژی، یعنی اون چیزی که میبینیم، که این مورفولوژی برمیگرده به این که این شکلی که میبینیم به کدوم یکی از این شکلهایی که در پایین اسلاید نشون داده شده نزدیک‌تر. مثلا در رابطه با end plate noise، همونطور که میدونید یک در واقع موج نگاتیو خیلی با دامنه کوتاه و مونوفازیک هم هست به شکل شماره A1، اون بالایی. دومین یک muscle fiber action potential، البته موارد B، C و D هر سه در واقع یک muscle fiber action potential هستن. یعنی end plate noise، end plate spike معذرت میخوام، اون B یک end plate spike در واقع، اون C یک فیبریلیشنه و اون D یک چیه؟ پوزیتیو شارپ ویو. هر سه اینا در واقع در اثر انقباض یک فیبر عضلانی ایجاد میشن. شکل E یک مالتیپلت هست، در واقع یک شکلی از چندین انقباض چندین فیبر عضلانی به شکل همزمان. و در کنار همه اینها برای اینکه مقایسه بکنه برای شما یک موتور یونیت اکشن پتانسیال رو هم در انتها نشون داده. به صورت از 3 ویژگی ما استفاده میکنیم. یکی مورفولوژی، یعنی با استفاده از این شکلایی که تو ذهنمون هست که ماسل فایبر اکشن پتانسیال به چه شکل، پوزیتیو شارپ به چه شکله. دوم استابیلیتیش هست که حالا میگیم تو بحث این استابیلیتی که اینجا گفته به شکل آیا یک موج، یک اسپانتینیوس اکتیویتی که میبینید استیبل یا آن استیبل. آن استیبل منظور مواردی که وکسینگ اند وینینگ دارن، میرن و میان. و بالاخره فایرینگ کراکتریستیک، یعنی میزان
فایرینگ اون اسپانتینیوس اکتیویتی گاهی اوقات تو تشخیص نوع اسپانتینیوس اکتیویتی به شما کمک میکنه. و اما شکل یک ماسل فایبر اکشن پتانسیال یا یک کامپاند ماسل اکشن پتانسیال، باز این یک قاعده کلی در الکتروفیزیولوژی که میدونید برای اینکه یک شکل در واقع توی کامپاند ماسل اکشن پتانسیال، موقعی که ما میخوایم یک عصب رو تحریک کنیم و انقباض اون عضله رو ثبت کنیم، یعنی اون جمع جبری انقباض تمام فیبرهای عضله رو ثبت کنیم که بهش اصطلاحاً میگیم کامپاند ماسل اکشن پتانسیال، برای اینکه بتونیم یک موج، همیشه دنبال این هستیم که یک موج بایفازیک با شروع چی نگاتیو داشته باشید. از نظر الکتروفیزیولوژی شما هر وقت خط بیسلاین به سمت بالا میره اصطلاح نگاتیو رو به کار میبریم، وقتی پایین میاد اصطلاح پوزیتیو رو به کار میبریم. یه قرارداد در واقع. برای اینکه بتونیم یه شکل بایفازیک داشته باشیم، اگر اکشن پتانسیال درست از زیر محل الکترود ثبات، که حالا این الکترود ثبات میتونه یک الکترود سطحی باشه بر روی عضله در مواردی که داریم NCV اندازه گیری میکنیم، یا در موارد نیدل EMG میتونه یک نیدل باشه که زدیم تو عضله. اگر دقیقاً از همون نقطه‌ای که نیدل قرار گرفته یا الکترود ثبات شما قرار گرفته اکشن پتانسیال شروع بشه، شما یک موج بایفازیک میبینید به این شکل. یعنی ابتدا شروع موج به شکل نگاتیو و بعدش که اکشن پتانسیال از الکترود ثبات دور میشه به شکل نگاتیو در میاد. و در مواردی که در واقع اکشن پتانسیال از محلی دورتر از نیدل ثبات یا الکترود ثبات شما شروع میشه، شما میبینید ابتدا یک موج، یعنی موقعی که این اکشن پتانسیال به سمت نیدل شما حرکت میکنه یا به سمت الکترود سطحی ثبات شما حرکت میکنه، ابتدا یک موج پوزیتیو نشون میده، بعد که میاد زیر خود الکترود میره بالا و بعد که ازش دور میشه دوباره میشه یک موج پوزیتیو 3 مرحله‌ای یا 3 فازی. بخاطر همین هم هست که موقعی که ما مثلا تو NCV میخوایم یک موج خوب پیدا بکنیم، ما همیشه توی NCV پرهیز میکنیم از مواردی که موج سه شکلی باشه. چرا؟ چون شروع موج برای ما مشخص نیست، همیشه دوست داریم اولش نگاتیو باشه و با تکون دادن محل الکترود سعی میکنیم دقیقاً اون رو روی موتور اند پلیت قرار بدیم که موجمون یک موج بایفازیک بشه برای اندازه‌گیری NCV. توی نیدل EMG هم یا اسپانتینیوس اکتیویتی هم شما با تکون دادن نیدل مرتباً این شکل موج میتونه برای شما تغییر بکنه، ابتداش نگاتیو باشه یا ابتداش پوزیتیو باشه، بر اساس اینکه این اکشن پتانسیالی که شما ثبت میکنی داره از نیدل شما دور میشه یا به نیدل شما نزدیک میشه یا از زیر نیدل شما شروع شده باشه. بنابراین شکل موج رو بدونید همیشه به این دلیله. و اما وارد انواع اسپانتینیوس اکتیویتی ها بشیم و اولین اسپانتینیوس اکتیویتی رو که امروز ما میخوایم بگیم در رابطه با مینییچر اند پلیت پتانسیال یا در واقع اند پلیت نویز، که همونطور که گفتم منشأ این اسپانتینیوس اکتیویتی نوروماسکولار جانکشنه. این موج همونطور که گفتیم یک موج کاملا فیزیولوژیکه، علتش در واقع اون مقدار یا اون میزانی از مولکول‌های استیلکولین یا اون ویزیکول‌های استیلکولین هستن که مرتباً آزاد میشن و میرن میشینن روی قشای پست سیناپتیک و شما با نزدیک کردن نیدل به فضای نوروماسکولار میتونید این الکتریسیته رو ثبت کنید به شکل یه سری امواجی که به شکل تیپیکش اینجوریه که اینجا میبینید.
از نظر مورفولوژی اینجا گفته این امواج با دامنه کمی هستن، small amplitude 10 تا 40 میکروولت با دیوریشن خیلی کوتاه و مونوفازیک و نگاتیو و فایرینگ ریتی حدود 20 تا 40 هرتز دارن. یه صدای خیلی خاصی دارن توی EMG که همیشه شما خودتونم فوری تا صداشو میشنوید اینو تقریبا تشخیص میدید. سیشل ساوند یا اون صدای صدف دریایی، حالا توصیفش کردن به صدای صدف من که، ولی صدا شبیه صدای خود دریاست. یعنی آدم وقتی میسه کنار دریای آروم ها، نه دریایی که زیاد سر صدا میکنه، دریای آروم، اون صدای دریای آروم رو آدم توی این چیز میشنه. حالا من صداشو که میذارم راستی بلنگو امروز آوردی یا نه ای دکتر؟ نه بسید منظورش بر صورت از نظر الکتروفیزیولوژی یه اهمیتی داره. درسته که این یه چیز نرماله و به طور طبیعی دیده میشه توی افراد به شکل نرمال دیده میشه، چیز ابنرمالی نیست، مینیچر اند پلیت پتانسیال یا اند پلیت نویز. اما اهمیتش اینی که میگه following complete denervation of muscle tissue از بین چی میره. بنابراین تو مواردی که ما زایعه کامل عصب داشته باشیم باعث این صدا از بین بره دیگه. اگه توی مریضی که با آسیب عصب یا با شک به آسیب عصب اومده پیش شما یا مدعی عصبش قطع شده یا عضلش فلجه، اگه این صدا رو شنیدید یعنی چی؟ یعنی اینتگریتی عصب به عضله چیه؟ نرمال. البته به شرطی که زمان برای دینرویشن، زمان برای دیجنریشن گذشته باشه. یعنی حداقل اون 2 تا 3 هفته برای دیجنره شدن انتهای عصب گذشته باشه. اگه اون زمان گذشته باشه شما هنوز این صدا رو بشنوید، همین یه صدا خودش بدون این که حتی مریض، چون بعضی بیمارا ممکنه به شما همکاری نکنن، عضله رو فعال نکنه، به شما نشون نده. غیر از حالا پارامترهای دیگه هم ما استفاده میکنیم برای متوجه شدن اینکه آیا عضله یا عصب آسیب دیده یا نه، حالا اسپونتینیوس اکتیویته. ولی خب یکی از پارامترها هم میتونه همین در واقع اند پلیت نویز باشه که این اگر شنیده شد یا دیده شد تو صفحه مانیتور نشون دهنده سالم بودن اینتگریتی عصب به عضله است. و مسئله دیگه که در رابطه با مینیچر اند پلیت پتانسیال مهمه اینه که هر وقت اینو دیدید نشون میده که شما وارد نوروماسکولار جانکشن شدید. یعنی نیدلتون وارد فضای نوروماسکولار شده و اونجا جای خیلی بد و دردناکیه برای بیمار. بنابراین باید سعی کنید هر چه زودتر از اونجا بیاید بیرون. نیدل اونجا قرار ندید و بیاید نگه دارید. چون ممکنه بعضی وقتا خوشتون بیاد از این صدا، بگید خب نگرش داریم ببینیم این صدا چی جوریه. اونجا جای خیلی دردناکیه و آزاردهنده است. من اینا رو چون قبلا به خودم زدم متوجه شدم، واقعا دردناک. آدم بهتره نگه نداره نیدلش اونجا، فوری ترکت بده نیدلش تا متوجه شد تو اون فضاست. مثلا این چیزی که من گذاشتم، این ویدیویی که گذاشتم اگه دقت کردین، یه بار دیگه بذار نشونش بدم من.
این اگه دقت کرده باشین مرتبا هی نیدل میبره تو، هی میاره داخل، هی میبره، میبینید الان از بین رفت، دوباره باز میبره نزدیک نوروماسکولار جانکشن، دوباره میره، دوباره میاد. این نشون میده این نیدلشو داره حرکت میده. اون کسی که داره حالا اینو ثبت میکنه میخواد همین نکته رو به شما نشون بده که با ورود به نوروماسکولار جانکشن این صدا شنیده میشه، با خروجش از بین میره صدا. و بعد شکلشو داره بهتون نشون میده که میبینید یه سری امواج نگاتیو با فرکانسش، حالا البته باید فرکانسش شمار، ولی فکر کنم فرکانسش حداقل چیزی هولوش 30 هرتز باشه. خب سپونتینیوس اکتیویتی بعدی حالتیه که بهش میگیم end plate noise، که باز اینم میدونید جزء سپونتینیوس اکتیویتی های نرماله. این خیلی میتونه، اولا این تشخیص این end plate noise از این نظر اهمیت داره که میتونه گاهی اوقات با فیبریلیشن اشتباه بشه و به خاطر همین هم هست که خیلیاتون تو این مسئله مشکل دارید، تو تشخیص این از فیبریلیشن خیلی مشکل دارید. از نظر مورفولوژی end plate spike همونطور که شکلش رو میبینید به شکل در واقع یک موج اسپایک ماننده، با شروع چی؟ نگاتیو، یعنی موج اول بالا رونده است و بعد میاد پایین. منشأش چیه؟ منشأش در واقع یک ماسل فایبر اکشن پتانسیل، یعنی اکشن پتانسیل یک فیبر عضله است. علتش چیه؟ علتش اینه که شما نیدل رو که وارد میکنید، این نیدل چون به انتهای عصب برخورد میکنه، تو اون شکل اگه یادتون باشه نشونتون دادم منشأ در واقع end plate اسپایک اون انتهای عصب. این نیدل وقتی به انتهای عصب میخوره واسه تحریک عصب میشه، گاهی اوقات میتونه این تحریک به عضله، به ماسل فایبر منتقل بشه و باعث انقباض فیبر عضلانی بشه. افتراقش در واقع در همین نکته است که end plate noise رو به شکل اسپونتینیوس ما میبینیم، خود به خود دیده میشه بدون اینکه نیاز باشه حتما به یک عصب برخورد بکنه، فقط کافی اون نیدل بره تو فضای نوروماسکولار جانکشن. ولی این حتما نیازه که عصب، نیاز است که نیدل به عصب برخورد کرده باشه، به انتهای عصب تا دیده بشه. بنابراین موج همچین اسپونتینیوسی نیست. در واقع شما فیبر، در واقع یک عصب رو یک سوکی بهش دادین تا باعث شدین این یه تحریکی کردین. از نظر فایرینگ ریت، فایرینگی میگه حدود تا فرکانس حدود 50 هرتز هم ممکنه داشته باشه. بنابراین فایرینگ ریتش خیلی بالاست، تا 50 هرتز هم میتونه دیده بشه به شکل نامنظم، ایریگولار هست، استابیلیتیش به شکل ایریگولار و نامنظم. اگه بخوایم از نظر فنولوژی بگیم، از نظر صداشناسی، بهترین چیزی که میشه تشبیهش کرد، صدا شبیه نمیدونم تا حالا ذرت بو دادیم؟ پاپکورن؟ آره، صدا شبیه اونه. موقعی که این دونه های ذرت شروع میکنن به تاپ تاپ کردن، صداش خیلی شبیه end plate اسپایکه. حالا من صداشو که میذارم براتون متوجه میشه چقدر شبیه صدای اونه، چون به نظرم بیشترین چیزی که به این صدا نزدیکه اونه. از نظر شکل هم همونطور که گفتیم معمولاً به شکل یک موج بایفازیکه که ابتداش منفیه و بعدش مثبته. این درست برخلاف، از این از ارزش داره که درست برخلاف فیبریلیشنه، چون خیلی شبیه فیبریلیشنه، ولی فیبریلیشن یک موج منظمه، اولا ریگولاره، ثانیاً شروعش معمولاً پوزیتیوه، اون بعد نگاتیوه. این اول نگاتیوه بعد پوزیتیو، برعکس اون. البته شکل‌های مختلفی گاهی اوقات میتونن داشته باشن که حالا تو اسلاید بعد این شکل‌های مختلف رو من نشون دادم. اینجا گفته end plate spike گاهی اوقات میتونه همزمان با end plate noise دیده بشه، یعنی هر دو با هم دیده بشن، هر دو رو با هم، چون هر دو در اون انتهای عصب منشأشون هست، گاهی اوقات هر دو رو با هم میبینید. تو اون شکل بالایی اگه نگاه بکنید
میبینید هم end plate noise دیده میشه و هم end plate spike، هر دو با هم. از نظر دیوریشن end plate spike گفته اولا دیوریشنشون طولانی تر از end plate noise، 3 تا 5، اون نیم تا 2 بود، این 3 تا 5 میلی سکنده. آمپلیتودش از اون بالاتر، بلندتر، 100 تا 200 میکروولت و همونطور که گفتم یک فایرینگ نامنظم داره. از نظر شکل و از نظر مورفولوژی به 3 شکل مختلف ممکنه دیده بشه و همینه که گاهی اوقات میتونه با فیبریلیشن اشتباه بشه. یعنی هم شکل تیپیکش اون اولیه، شماره 1، که ابتداش یک موج منفی و بعد موج مثبت، اما گاهی اوقات ممکنه دقیقاً عین فیبریلیشن بشه بر اساس اینکه شما نیدل چجوری داره فیبرو میبینه. یعنی ابتداش مثبت بشه، یک موج فرو رونده و بعد بالا رونده. بنابراین اگه شکل اینجوری دیدی، اینجاست که صدا و فونولوژی به شما خیلی کمک میکنه که بتونید از روی صدا تشخیص بدید که این end plate spike نه فیبریلیشن. و بالاخره گاهی اوقات میتونه حتی چند فازی هم دیده بشه، یک موج مثبت منفی و بعد دوباره مثبت، 3 فاز. البته این دوتای مورد 2 و 3 خیلی نادرن اما به هر صورت دیده میشن و آدم باید حواسش باشه که اشتباه نکنه اینا رو با فیبریلیشن. و اما فیلم مربوط تو این اسلاید مقایسه کرده بین end plate noise و end plate spike و اینکه از نظر مورفولوژی مونوفازیکه end plate noise، اون بایفازیکه، فایرینگ پترنشون هر دو نامنظمن از نظر دامنه
از نظر دیوریشن، از نظر اوریجین که اون اند پلیت قسمت نوروماسکولار جانکشن یا همون اند پلیت اون در انتهای عصب، و هر دو در موارد دینرویشن اگه کامل شده باشه دینرویشن بایستی چی بشن؟ از بین برن. بنابراین از نظر کلینیکی این موارد به درد آدم میخواد. و اما اسپونتینیوس اکتیویتی بعدی، حالا وارد در واقع اسپونتینیوس اکتیویتی های پاتولوژیک میشیم یا ابنورمال و با فیبریلیشن شروع میکنیم. فیبریلیشن باز از نظر مورفولوژی یک سینگل ماسل فایبر اکشن پتانسیال است، یعنی یک اکشن پتانسیال یک فیبر عضلانی که برخلاف اند پلیت اسپایک ابتداش معمولاً پوزیتیوه، یعنی ابتداش فرو رونده است، موج اولش فرو رونده است و بعد از اون بالا رونده است. دیوریشن میگه حدود 1 تا 5 میلی سکند داره، از این نظر شبیه همون اند پلیت اسپایک دیوریشنش تقریبا. دامنش هم تقریبا شبیه به اون 10 تا 100، ولی میتونه گاهی اوقات تا 1 میلی ولت یعنی 1000 میکروولت هم برسه. بنابراین بعضی وقتا دامنه فیبریلیشن میتونه خیلی بلند باشه. به شکل تریفازیک ممکنه دیده بشه، سه شکل، اون شکلی که توی اون اند پلیت اسپایک بهتون نشون دادم تریفازیک گاهی اوقات ممکنه دیده بشه. گاهی اوقات میتونه عین اند پلیت اسپایک ابتداش نگاتیو باشه و بعد انتهاش پوزیتیو باشه. باز از این نظر میتونه شبیه چی بشه؟ اند پلیت اسپایک بشه. بنابراین از نظر مورفولوژی باید حواستون باشه که اینا رو با هم اشتباه نکنید، اگرچه خیلی شبیه به هم میشن ولی صداشون کاملا با هم فرق میکنه. فایرینگش کاملا منظمه، اگرچه در همیشه موقعی که نیدل میزنیم ما ابتدای شروع دیدن فیبریلیشن منظمه، اما هرچی این زمان بگذره، یعنی نیدل نگه دارید یه نقطه ولش بکنید، بعد از یه مدت یواش یواش ریتم فیبریلیشن نامنظم میشه، ایریگولار میشه. بنابراین هم به شکل منظم میتونه دیده بشه که اغلب به این شکله، ولی گاهی اوقات هم میتونه نامنظم هم دیده بشه. فرکانس میگه نیم تا 10 هرتز تا 30 هرتز هم ممکنه دیده بشه. تو مواردی که گفتم خیلی مزمن بشه دامنش خیلی کوتاه میشه، به این شکل در میاد. اگه با اون شکل بالایی مقایسه بکنید کاملا متوجه میشید که چقدر تفاوت میکنه از نظر اندازه، از نظر آمپلیتود. در موارد مزمن بالای 6 ماه خیلی دامنی فیبریلیشن کوتاه میشه، همینطور پوزیتیو شارپ ویو. یک گریدینگ داریم در رابطه با فیبریلیشن که اینو گاهی اوقات میزنیم ما توی، البته یه چیز تجربیه ولی به طور تقریبی این چیزایی که اینجا نوشته اگه هیچ فیبریلیشن دیده نشه میزنیم 0، یه پلاس موقعی که فقط در، البته اینجا نوشته حداقل در 2 نقطه دیده بشه، در 2 نقطه از یک عضله. 2 پلاس موقعی که در 3 نقطه دیده بشه. 3 پلاس در چند نقطه دیده میشه فیبریلیشن وقتی شما سوزن رو فرو میکنید. و 4 پلاس هم موقعی که پترن اینترفرانس رو میبینه آدم. تو این جدول مشخصات کلیشو گفتیم یک موج بایفازی که از نظر دیوریشن چیزی هولوش 1 تا 5 میلی سکند. گفتیم منظمه، اگرچه گفتم در انتها گاهی اوقات میتونه نامنظم باشه. فرکانس نیم تا 15 تا 30 هرتز هم گفتیم داره. دامنش از 20 تا 1000 میکروولت. استابیلیتی استیبل. و اما در چه حالت‌های دیده میشه؟ فیبریلیشن از اون مواردیه که هم در میوپاتی ها دیده میشه هم در نوروپاتی ها که اینجا نوشته، اون لیستشون رو به طور کامل نوشته. ماسل دیسوردر ها مثل اینفلامیتوری میوپاتی ها، اینکلوژن بادی مایوزایتیس، کانجنیتال مایوپاتی ها، بعضی از ماسکولار دیستروفی ها مثل دوشن، بس به راحتی فیبریلیشن ما میبینیم. هایپرکالمیک پریودیک پارالایزیس، رابدومیالیز به هر دلیلی، تروماهای عضله یا تریشینوز هم که از عفونت‌های عضله است و موارد نوروژنیک هم که الا ماشاءالله تا دلتون بخواد. ولی نکته مهم اینه که گاهی اوقات در نوروماسکولایات نوروماسکولار هم مثل میاستنی و بوتولیس هم میتونیم اسپونتینیوس اکتیویتی به شکل
فیبریلیشن داشته باشیم. پوزیتیو شارپ ویو بعدی. حالا البته اینا شکلاشونو چون هر دو رو با هم نشون میدم، فیلمشونو با هم اینا رو بگیم و بعد دیگه فیلماشونو نشون بدیم، بحث امروزمون رو تموم کنیم. پوزیتیو شارپ ویو هم از نظر اهمیت کلینیکی همون در واقع فیبریلیشن، هیچ فرقی نمیکنه. در واقع دیپولاریزیشن یک ماسل فایبر اکشن پتانسیال نشون دهنده اکتیو دنرویشن عین فیبریلیشن. باز به شکل معمولا منظمه، اگرچه گاهی اوقات میتونه نامنظم باشه. از نظر مورفولوژی شکلش همطور که میبینید به شکل یک موج عمیق مثبت و به دنبال اون یک موج منفی با دیوریشن طولانی، شکل تیپیکی داره. صداش کاملا صدای بمیه، صداش نسبت به فیبریلیشن، صدای فیبریلیشن رو حالا توصیف کردن به ریختن قطرات بارون روی شیروانی اگر بر صورت صداش صدای بمیه. البته فیبریلیشن صداش صدای شیروانی یا آب ریختن قطره بارون، نه این صداش صدای بمیه، میگه مثل صدای طبله که بزنی رو طبل. آمپلیتودش باز عین تقریبا عین فیبریلیشن 10 تا 100 میکروولت، میگه گاهی اوقات تا 3 میلی ولت هم ممکنه برسه. البته من ندیدم تا حالا اندازه 3 میلی ولتی، ولی بزرگ بوده. حالا گاهی اوقات ولی 3 میلی ولت خیلی زیاده. حالا این تو کتاب نوشته تا 3 میلی ولت هم میتونه دیده بشه. بر صورت پترن میدونید منظمی داره، فرکانس نیم تا 10 هرتز داره، گاهی اوقات تا 30 هرتز هم میرسه عین فیبریلیشن، که معمولا هم به همراه هم دیده میشن. میدونید هم فیبریلیشن هم پوزیتیو شارپ ویو تو ضایعات دنرواتیو یا تو ضایعات عضله معمولا همراه با هم. اما یه نکته‌ای که از نظر کلینیکی خیلی مهمه، البته خیلی نه ولی مهمه، اینه که معمولا تو ضایعات عصب ابتدا پوزیتیو شارپ ویو دیده میشه بعد فیبریلیشن. حالا چرا دیگه بر صورت این از اون مواردیه که از نظر کلینیکی آدم میبینه معمولا زودتر از فیبریلیشن خودشو نشون میده پوزیتیو شارپ ویو. از نظر شکل و مورفولوژی میگه این دوتا گاهی اوقات به هم تبدیل میشن با تکون دادن نیدل. یه ذره نیدل جابجا میکنی همون فیبریلیشن تبدیل میشه به پوزیتیو شارپ ویو، یا پوزیتیو شارپ ویو تبدیل میشه به فیبریلیشن. از نظر وجودش و اینکه چرا به چه دلیل به وجود میاد و اینا چه تفاوتی با هم دارن، این تو این شکل نشون داده. وقتی نیدل نزدیک به فیبر قرار میگیره شما یه فیبریلیشن میبینید. مثلا میگه موقعی که نیدل توی خود فیبر فرو میره و به فیبر آسیب میرسونه، چون دیگه مانع در واقع به فیبر آسیب رسونده، فیبر رو قطعش کرده، مانع در واقع انتقال اکشن پتانسیال میشه، به شکل یک موج در واقع پوزیتیو خالی دیده میشه به این شکلی که اینجا میبینید. این راجع به در واقع فرضیه‌ای است که در رابطه با نحوه ایجادش هست. در هر دو ضایعات نوروژنیک و میوپاتیک دیده میشه باز پوزیتیو شارپ ویو. در ضایعات نوروژنیک یعنی در ضایعات عصب به خصوص توی رادیکولوپاتی ها این نکته خیلی مهمیه که ظهور پوزیتیو شارپ ویو و فیبریلیشن معمولاً بعد از 2 تا 3 هفته است، که بر اساس اینه که این عضله فاصلش از نخاع چقدر باشه. هرچه عضله فاصلش از نخاع بیشتر باشه از نظر زمانی زمان طولانی تری طول میکشه تا توش فیبریلیشن پوزیتیو شارپ ویو ببینیم. بنابراین در رادیکولوپاتی ها همیشه اول عضلات پارا اسپاینال این اسپونتینیوس اکتیویتی ها رو نشون میدن و بعد یواش یواش کشیده میشه به بقیه عضلات. و موقعی که اون زایعه ریشه‌ای از بین میره ابتدا اون عضلات که نزدیکترن نرمال میشن و بعد اون عضلاتی که در دیستال قرار گرفتن. به خاطر همینه که گاهی اوقات در زایات ریشه‌ای مزمن میگه شما ممکنه عضلات پارا اسپاینالتون نرمال باشن اما هنوز عضلات دیستال اکتیون. متوجه این؟
بعد دامنشون هم همونطور که گفتیم هر دو به مرور زمان هم فیبریلیشن هم پوزیتیو شارت ریت به مرور زمان کاهش پیدا میکنه. این یک شکل تیپیک فیبریلیشنه.